با سلام و عرض ادب خدمت عزیزان هنردوست، هنرمندان، هنرجویان و هنرآموزانی که آموزش خط نستعلیق رو به عنوان بهترین خط موجود در دنیا و عروس خطوط دنیا سرلوحه کارشون قرار دادن و کمر همت بستن که خط زیبای نستعلیق رو به زیباترین شکل نگارش کنن. از طرفی خدای رو شاکرم که به این بنده توفیق داد که در این قسمت در تعلیم و آموزش این هنر در خدمت عزیزان باشم و چند جلسه ای رو که در گذشته توضیحاتی در رابطه با حروف مفرد و اتصالات دو حرفی مختلف خدمت عزیزان گفتیم مفید و قابل دریافت بوده باشه و همینطور عزیزان با تمرین و ممارست امیدواریم که موفق به سهولت در نگارش و نوشتن راحت و زیبا رسیده باشه. در ادامه این حروف چند حرف باقی مونده رو انشالله در این جلسه و جلسات آینده خدمت عزیزان بازنویسی و تحریر خواهیم کرد. این جلسه حرف لام رو در اتصال به حروف مختلف میگیم و تحریر میکنیم و این حرف لام در بعضی جاها با حرف کاف هم مشترکه. ابتدا اتصال حرف لام به الف رو عزیزان ملاحظه میکنن. دقیقاً یک الف با فاصله یک نقطه از خط زمینه تقریبا و در انتها حرکتی هلالی شکل به این صورت. و بعد یک الف به موازات الف اول و به فاصله بیشتر از نیم و کمتر از یک نقطه، 2 سوم نقطه بین این دو الف فاصله هست و در انتها با چرخشی به سمت چپ متصل میشه به دم لام در قسمت اول. دقت بفرمایید حرف الف در ادامه به لحاظ رعایت شیب قدری پایین تر از شروع الف در قسمت اول هست. دوباره این حرف رو تحریر میکنم. همطور که ملاحظه میفرمایید به راحتی این حرف در این قسمت نوشته میشه. هیچ رو به سمت بالا و حرکت به بالایی ما در این قسمت نداریم و تقریبا منزل یک نقطه هم ارتفاع این قسمت. چون حرف لام در بسیاری از موارد با حرف کاف مشترکه، در این مورد شکل حرف کاف رو هم که قدری متفاوته می نویسن. کاف به صورت یک نیم دایره با تمام عرض قلم در بالا و بعد در زیر هم قرینه همون که متصل به الف میشه، یعنی یک بایی که دهانش باز شده و سرکافی که در این قسمت به این شکل متصل میشه. عزیزان دقت کنن سرکاف به حرف کاف میچسبه و به الف که در ادامه میاد متصل نمیشه. این دو خط در موازی هم هستن، موارد نازک شدن و ضخامت ها هم در این قسمت. ارتفاع این کاف ما تا خط زمینه حدوداً 2 نقطه است. اتصال حرف لام به حرف با، یک الف در پایان میپیچه به سمت چپ و با ضخامت نصف قلم به این شکل متصل به یک حرف با. ما می توانیم همین رو به حرف کاف تبدیل کنیم با ادامه یک سرکاف و یک سرکاف دیگه حرف کاف باشه. این کاف رو به صورت دالی شکل هم می نویسن، یعنی شکل
قسمت اول حرف دال که نصف داخلیش رو ما منظور کنیم و بعد ادامهش شبیه همین حرفی که در زیر نوشتیم. پس کاف به دو صورت الف و دال نوشته میشه که به این کاف دالی شکل میگن. این حرف رو میتوانیم ما به ب بلند و 9 تا 11 نقطه هم متصل کنیم به این شکل. در هر دو صورت ما چنین کار رو میتوانیم انجام. حرف بعدی اتصال حرف کاف و لام به حرف جیم هست. در حرف لام به دو شکل حرف لام تغییر شکل میده و متصل میشه. شکل اول به این صورته که قوت در اینجا هست. شکل دوم هم همینطوری که یک الف کوتاه به طول 2 نقطه و بعد اتصال به حرف جیم یا ه. خب سرکاف رو به این قسمت میشه وصل کرد و اگر از نوع دالی شکل بخوایم استفاده کنیم کاف به صورت دال به این صورت نوشته میشه. بعد در ادامه قسمت زیرین این چرخش شبیه به بیضی همینطور که ملاحظه کردید این حرکت مانند حرکات جیم و ه سابقه، فقط قسمت بالا هست که تغییر میکنه در این دو مورد. نقطه جیم دقیقاً در وسط و از اطراف به قدر 1 نقطه از هر طرف فاصله هست و اگر این بیضی رو کامل کنیم این قسمت برشی از یک بیضی کامل خواهد بود. حرف بعدی اتصال حرف لام به دال هست. به این صورت داخل تقریبا 1 نقطه اگر سر کاف هم وصل کنیم حرف لام به کاف تبدیل می شود. عزیزان می توانند کاف و دال رو به صورت کاف دالی شکل و خمیده هم بنویسند. به این صورت ارتفاع تقریبا 4 نقطه تا خط زمینه. حرف بعدی اتصال لام به حرف را هست. یک الف به یک بر وصل میشه. این باره قبلا می نوشتیم اگر الفی در این قسمت وصل بشه میشه لر و با سر کاف حرف کاف رو میشه نوشت. به صورت دالی شکل هم حرف کاف در اینجا نوشته میشه. حرف بعدی اتصال حرف لام به سین هست. حرف سین و شین با شیب زاویه 30 درجه حرکتی و دندون‌های شبیه نیم بیضی و لبه‌های تیز نوشته میشه. دندون‌ها یکی یکی به سمت پایین کوتاه‌تر میشن و خط زمینه نازک با گوشه قلم میرسیم و بعد ادامه حرکت نیم بیضی همیشگی.
عزیزان ملاحظه میکنن که قبل از رسیدن به خط افقی مماس بر شروع نیم تا 2/3 نقطه مونده اینجا رو تمام میکنیم. داخل 3 نقطه و 1 نقطه هم در زیر، 2 نقطه هم ارتفاع اینجاست. همین حرف رو به صورت کشیده هم میشه تحریر کرد. یک الف در اینجا به طول 2 نقطه قدری متمایل به راست و بعد کشیده. در آخر با گوشه قلم برمیگرده به سمت پایین. میشه سرکاف گذاشت و به حرف کاف تبدیل بشه. ادامه این حرف طول این 6 الی 9 نقطه و شیب تا 3 نقطه هم ممکنه. نیم نقطه هم به داخل میاد. حرف لام در اتصال به حرف صاد الف به طول 2 نقطه با شیب ملایم بستری رو فراهم میکنه که حرف صاد در روی این قرار بگیره و به این صورت ادامهش با 2/3 عرض قلم نوشته بشه. همین رو سرکاف بذاریم تبدیل به حرف کاف و قاف خواهد شد. و ادامه این حرف به این صورت. همینطور هم در اتصال به حرف لام و تای مؤلف، تای دسته‌دار همین شکل عمل میشه. تا اینجا مشترکه با حرف قبلی. در اینجا شکل زیرین حرف تا شبیه یک راه خنجری یا راه مثلثی شکل. بازنویسی میکنم این حرف رو. عزیزان دقت بفرمایید. اتصال لام به حرف عین، انتهای الف به این شکل، شروع حرف عین متصل میشه. این شبیه عدس هست، عدسی شکله و 1 نقطه عرض داره. 1 نقطه که از اینجا گذاشتیم دقیقا در زیر این قسمت هستیم. از اینجا به بعد ادامه حرکت نیم‌بیضی معکوس عکس حرکات دیگه از سمت چپ به راست نوشته میشه رو تحریر میکنه و با گذاشتن سرکاف تبدیل به حرف کاف خواهد شد. به صورت دالی شکل هم میشود این حرف رو تحریر کرد که عزیزانی که دوست دارن حرف کاف رو به صورت خمیده به شکل دال بنویسن از این شکل استفاده میکنن. آخرین حرف اتصال حرف لام به ف هست. دقت کنن عزیزان. به این صورت حرف لام به ف وصل میشه و در نهایت
کشیده کوتاه این حرف رو تبدیل به لام و ف یا کاف و ف میکنه. خب عزیزان خسته نباشند. تا اواسط اتصالات این حروف رو تحریر کردیم و ملاحظه کردن که در اصل همون اتصال حرف ب به ر هست که با اتصال یک الف و سرکاف حرف لام و کاف و گاف رو می شود از این حرف استخراج کرد. بسیار ساده و راحت و روان، مشروط بر اینکه تمرین خوب و منظم و با دقتی داشته باشید. به امید خدا تا جلسه آینده همه شما را به خدا می‌سپارم. خدا یار و نگهدار.